سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که هر جا که هستید حالتون خوب باشه. ما امروز در شهر ری هستیم در جنوب تهران و توی ویدئوی کاملا متفاوت و طبق قولی که دادیم اومدیم به حرم شاه عبدالعظیم حسنی، یکی از زیارتگاه‌های مسلمانان، و میخوایم با همدیگه هم فضای بیرونیشو ببینیم و هم اگه بتونیم بریم و داخلشو بهتون نشون بدیم. امروز هم که دارم این ویدیو رو میگیرم جمعه است و ساعت هم حدود 2 بعد از ظهره. حرم شاه عبدالعظیم حسنی یکی از جاذبه‌های گردشگری شهر ری هستش و دقیقاً در کنار بازار ری، بازار تاریخی ری، و برای همین سالانه مردم خیلی زیادی برای زیارت به اینجا میان. برای اونایی که اطلاع ندارن بگم که شاه عبدالعظیم حسنی یکی از علمای شیعه و از نوادگان امام حسن مجتبی بوده، امام دوم شیعیان. شاه عبدالعظیم حسنی در سال 245 هجری شمسی یا 866 میلادی از دنیا میره و در اون زمان هم 79 سال داشته. اینجا هم آرامگاه حرمه که دقیقاً در کنار قسمت اصلیه و خیلی از افراد معروف هم اینجا دفن شدن. این حرمی که دارید میبینید در دوره ایلخانی، یعنی حدود 800 سال پیش ساخته شده بنای اولیش، و در زمان صفویه و قاجار مرمت و بازسازی شده و یک سری جاها بهش اضافه شده.
بریم داخل حرم رو با هم دیگه ببینیم. اولین کاری که باید انجام بدیم اینه که اینجا کفش رو تحویل بدیم، چون نباید با کفش داخل حرم بشیم. اینجا هم ضریح شاه عبدالعظیم حسنی هستش که بریم تا جایی که بشه نزدیک بشیم و بهتون نشون بدم.
دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو دیدید، خیلی ممنونیم که از ما حمایت میکنید. امیدواریم که از این ویدیوی متفاوت هم خوشتون اومده باشه. برامون نظرتون رو راجع به این ویدیو تو قسمت کامنت ها بنویسید. براتون آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتونم باشین. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.